این کتاب شریف بصائر الدرجات مرحوم ابو جعفر محمد بن الحسن ابن فروخ صفار قمی رضی الله تعالی عنه و عن آبائه. خب در اینجا ملاحظه بکنید که یک حدیثیه در فضل امام علی علیه السلام. بعد حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام میفرماید که این فضیلت برای تک تک ائمه هم هست. برای حضرت امام جعفر صادق علیه السلام هم هست، برای حضرت امام جواد علیه السلام، امام هادی علیه السلام، و برای حضرت امام طیب امام حسن عسکری علیه السلام هم هست. ملاحظه کنید مولای عالم حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام فرمودن که ببینید که فضل امیر المؤمنین علیه السلام یعنی چی؟ امیر المؤمنین علیه السلام امام پیشوا هست، یعنی چی؟ ما جاء آخذ به و ما نهى عنه انتهی. معنایش اینه که امام علیه السلام هر چی که امر کرده باید به جا بیاوری. امیر المؤمنین پادشاه مؤمنین، سلطان مؤمنین، امام مؤمنین، معنایش اینه که هر چی امر کرده به جا و هر چی که نهی کرده از مناهی آن بزرگوار باید دوری کرد. و جرى له من الطاعة بعد رسول الله صلی الله علیه و آله مثل الذي جرى لرسول الله صلی الله علیه و آله. و از امیر المؤمنین علیه السلام و بقیه ائمه طاهرین علیهم السلام همان حق طاعتی را دارد که پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم دارد. خدا فرموده که از من بیچون و چرا طاعت بکنید، از حبیب من بیچون و چرا طاعت بکنید، از ائمه طاهرین علیهم السلام. المتقدم بین یدیه کالمتقدم بین یدی الله و رسوله. هر کسی که جلو بیفتد، فرمان نبرد، یک اهل بیت علیهم السلام یک چیز را نگفتند او بخواد انجام بدهد، یک چیز را از پیش خود انجام بدهد. هر کسی که تقدم بجوید بر امام علی علیه السلام، تقدم بجوید یعنی چی؟ یک چیز را اونا نگفتند، یک چیز امر نکردند، شما بچسب که این دین خدا هست. این مانند اینه که این بر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم خودش را عالمتر میداند، از خدا خودش را داناتر میداند، از خدا خودش را بهتر میداند، از حبیب خدا خودش را بهتر میداند. هر کسی که نسبت به ائمه طاهرین علیهم السلام تقدم بجوید، بر اونها پیشی بگیرد، بله یک چیز را از خودش را از اون بهتر بداند، مانند اینه که خودش را از خدا، از پیغمبر بهتر میداند. والمتفضل علیه کالمتفضل علی الله و علی رسوله صلی الله علیه و آله و سلم. هر کسی که یک کسی را، یک حرفی را از پیغمبر بهتر بداند، از امیر المؤمنین علیه السلام بهتر بداند، مانند اینه که مشرک بالله، که شما یک کسی را از خداوند متعال عالمتر، داناتر، هادیتر میدانید. خب یک کسی را بهتر از امیر المؤمنین علیه السلام بجز از رسول خدا صلی الله علیه و آله بهتر بدانید. یا یک حرفی را که اهل بیت علیهم السلام نگفتند، اونها را از حرف اهل بیت علیهم السلام بهتر و نورانیتر بدانید و باعث سعادت بدانید آن را. این مانند اینه که شما بله یک دین دیگر پیدا، خدای دیگر پیدا کردید، دین دیگر پیدا کردید و شما کسی را از حبیب خدا صلی الله علیه و آله و سلم، از خود خدا بهتر پیدا کردید. والمتفضل علیه فی صغیرة او کبیرة علی حد الشرک بالله. هر کسی که بر پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم یک کسی را، یک چیز را، یک حرفی را بهتر بداند، چی او کوچک باشد، بزرگ باشد، حرف جزئی باشد، حرف اساسی باشد، این شرک به پروردگار عالم. خب فإن رسول الله صلی الله علیه و آله باب الله الذی لا تؤتی منه. پس حضرت رسول صلی الله علیه و آله، حضرت امام امیر المؤمنین علیه السلام، امام حسن علیه السلام، امام حسین علیه السلام، بقیه ائمه طاهرین علیهم السلام تا مولای ما و شما حضرت امام حسن عسکری علیه السلام و فرزند ایشان و نور دو عین ایشان و میوه دل ایشان و امید قلب ایشان حضرت امام عصر علیه السلام. شریعت خدا یعنی اینا، راه خدا اینا، یعنی که اصلا سعادت رضای خدا، اصلا بله بخشش خدا، عفو پروردگار عالم، رضای پروردگار عالم، جنات نعیم، بجز از راه طاعت اینها اصلا قابل کسب نیست، اصلا قابل بله به دست آوردن نیست. خب و سبیله الذی من سلکه وصل الی الله. این 12 امام علیهم السلام، حضرت رسول صلی الله علیه و آله تا امام مهدی علیهم السلام، راه خدا اینه که کسی اگر میخواد به مغفرت الهی برسد، به رضای الهی برسد،
از غضب الهی، از سوء عقاب، از عذاب دردناک روز قیامت محفوظ بماند، دیگر چاره ای نیست و جز از تسلیم شدن در برابر 12 امام علیهم السلام و جز از طاعت نمودن، محبت نمودن، ایثار کردن در راه اینا. و كذلك کان امیر المؤمنین علیه السلام من بعدی و جرى فی الائمه واحدا بعد واحد. خب این فضائلی که فرمودن درباره رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن، اما گفتن که این برای امیر المؤمنین علیه السلام هم هست، برای بقیه ائمه علیهم السلام هم هست، برای تمام تک تک ائمه علیهم السلام هست. جعلهم الله ارکان الارض ان تمید باهلها. خداوند متعال اهل بیت طاهرین علیهم السلام را پایه های زمین، لنگر زمین، با اون سببی، اون نوری که به برکت آن بقاء زمین است، که اصلا زمین هلاک نمی شود. کیه؟ اهل بیت علیهم السلام، امام عسکری علیه السلام، حضرت امام جعفر صادق علیه السلام، حضرت امام حسین، حضرت امام حسن، حضرت امام امیر المؤمنین صلوات الله علیه، حضرت امام مهدی علیهم السلام. و عهد الاسلام و رابطه علی سبیل هدی. بله، فرمان اسلام اهل بیت علیهم السلام و بله، و خداوند متعال اهل بیت علیهم السلام را هادیان اسلام، راهنمایان اسلام، چراغ دین خودش قرار داده. خب لا یهتدی هاد الا بهداهم ولا یذل خارج من هدن الا بتقصیر عن حقهم. هیچ کسی هدایت نمییابد، هیچ کسی به راه راست نمیاد مگر با وسیله اهل بیت علیهم السلام. اگر حرف اهل بیت علیهم السلام را شنید، فقط این امکان ندارد. هدایت دیگر هیچ جای دیگر نیست، نور دیگر جای دیگر نیست، رضای پروردگار عالم دیگر در هیچ مسیری دیگر، در هیچ مسلک دیگر، در هیچ مذهب دیگر نیست مگر در مذهب اهل بیت علیهم السلام، مگر در راه اهل بیت علیهم السلام. هیچ اصلا هدایت ممکن ندارد مگر از راه اهل بیت علیهم السلام و هیچ کسی گمراه نمی شود گمراهی مگر این که اهل بیت علیهم السلام را رها بکند، اهل بیت علیهم السلام را پیروی نکند. لأنهم امناء الله على ما هبت من علم او عذر او نذر. به خاطر که تمام آنچه که خدا از آدم علیه السلام حساب بکنید در خاتم الانبیا صلی الله علیه و آله، از علم، از هدایت، از نور، از وحی، از پند، اندرز، راه حق خدا فرستاده، منبع اون نزدیکیه نزد ائمه طاهرین علیهم السلام، تمام آن بدون اینکه خلطی شده باشد، انحرافی در آن صورت پذیرفته باشد، اهل بیت علیهم السلام. خب والحجة البالغ على ما في الارض. اهل بیت طاهرین علیهم السلام هادیان و راهنمایان کامل برای مردم روی زمین. یجری لآخرهم من الله مثل الذي جرى لأولهم. این مقاماتی که حضرت امام محمد باقر علیه السلام فرمودن، ایشان خودشان میفرمایند که این مقامات برای آخرینشان هم هست، برای اولینشان هم هست، برای حضرت امام حجت علیه السلام هم هست، برای پدر بزرگوارش حضرت امام 11 امام عسکری علیه السلام هم هست، برای امیر المؤمنین و حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم هم هست. ولا یصل احد الى شیء من ذلك. و هیچ کسی به اینا نمیرسد. عالم هرچی عالم بشود، زحمت بکشد، عبادت خدا کند، درس، به خاک پای امام معصوم علیه السلام نمیرسد. متوجه شدید؟ این مقامات نیست که با زحمت کشیدن و با درس خواندن خدا به امام زمان علیه السلام یا به امام حسن عسکری علیه السلام عطا کرده، که اگر ما هم درس خواندیم و مطالعه کردیم که علمای نجف مثلا علمای قم این چنین فرض کردن که آدم مجتهد بشه بعد اون به امام میرسه، به اسمت میرسه. بله، خامنه ای مثلا در سخنرانیاش این حرفا رو زیاد گفته. خب عزیزان من، این شمعی بود از حقیقت نور حضرت امام حسن عسکری علیه السلام که در لسان حضرت رسول صلی الله علیه و آله و در لسان ائمه طاهرین علیهم السلام راجع به برکت ایشان و نور ایشان شما ملاحظه فرمودید. خب